بریم سراغ اعتراف مستقیم و صریح و آشکار محسن رفیق دوست، فرمانده پیشین سپاه پاسداران و همچنین رئیس سابق بنیاد مستضعفین و جانبازان به جنایت‌هایی که در پس از فاجعه 57 ترورهای برون مرزی که انجام دادن خیلی صریح و آشکار فکر می‌کردم ایشون فقط دزدن، پس آدمکش هم هستن. بریم اول بشنویم ببینیم که چه جزئیاتی رو آشکار میکنه، بعد راجع بهش حتما صحبت میکنیم. ترور آقای اویسی چطور بود؟ مهاجر اویسی تقریبا همه اینایی که دادگاه ها حکم دادن تو خارج، ما تیمی که داشتیم اونجا، هم اویسی هم پسر اشرف هم قرطیه فرخزاد، اینا رو تیمایی که بودن معمولا بچهای باسک مأمور اجرا می‌شدن می‌زدن دیگه هیچکی به هیچکی. بختیار و در ترور آقای بختیار انیس نقاش بود دیگه. اون ترور من رئیسش بودم. میگن که از شما حاج محسن دستور گرفتن بابت ترور. آره اصلا دادگاه گفتن مسئولش من بودم، اینا رو خواستم فرستادم، بالاخره گیر کردن تا موقعی که انیس نقاش به خاطر اینکه دیگه طول کشیده اعتصاب غذا کرد. بله. حالا چطور بود که دولت فرانسه نمیخواست این بمیره؟ اینم گفته بود من فقط موقع اعتصاب غذا میشکنم که حاج محسن بیاد اینجا. هیچی. رئیس جمهور فرانسه با آقای هاشمی تماس گرفت و اونم گفتن چی؟ و حالا تو دادگاه که محاکمه کردن نوشتن فرمانده من بودم. من گفتم من میرم. بس. پاشدم رفتم و خلاصه سفیرمون آقای آهنی بود. بعدش رفتیم پیش وزیر خارجه فرانسه، اسمش یادم رفت. گفتم آقای سفیر تو اینجا مترجم حاج محسنی، سفیر نیستی، لذا من هرچی میگم ترجمه کن. گفتم از این آقای وزیر خارجه بپرس بگو این از طرف خودشه یا از طرف میتران، چون حکم دست میتران. پرسید گفتش که نه من. گفتم نه باید بری از میتران اجازه بگیری. پاشد به دفترش گفت تلفن میتران بگیریم بذارین روی گفتش. بعد دیگه آزاد کردن اومدن. حاج آقا فرمودی گروه باسک چه کسایی بودن؟ من اصلا نمیدونم همینو داره دسته پارس باسک فرمودین باسک هنوزم هستن استقلال طلبان اسپانیا، یه منطقه‌ای هست به نام باسک. اینها اعتقاد دارن که باید اینجا از اسپانیا جدا بشه. هنوزم هستن، هنوزم مبارزه میکنن. نه ما اونجا رفتیم، اینا خب آدمایی هستن که جنگجو هن. گفتیم ما میخوام یه همچه آدمی ترور بکنیم، گفتن اینقدر میگیریم. گفتیم باب میدیم. یه روحانی مصری هم بود در آلمان، رفیق اونا بود. ما پول گذاشتیم پیش اون، گفتیم اگه زد بیا بهش بده. ماجرای ترور فرخزاد هم همین بود. دیگه از این مستقیم‌تر ادبیات لومپنی جمهوری اسلامی و جانی که به راحتی و با خنده از جنایت صحبت و آره اصلا باور نکردنی. این اسامی که دونه دونه شنیدیم ها، فقط بگم که اینا کی بودن. این آقای تروریست فرمانده سپاه محسن رفیق دوست که فکر می‌کردیم فقط دزدن، الان فهمیدیم آدم کشم هستن، از شهریار شفیق صحبت کردن. شهریار شفیق که بود؟ شهریار شفیق افسر ارشد نیروی دریایی بود که 16 آذر 58 در پاریس ترور شد. شهریار شفیق به قهرمانی و دلاوری معروف بود و شروع کرده بود مبارزه علیه جمهوری اسلامی. حتی بعد از انقلاب در داخل ایران موند تا تونست فرار بکنه. از ارتشبد غلامعلی اویسی صحبت کردن. آقای اویسی فرماندار وجود داره. اسامی دیگه هم هستن اینجا در خاک بریتانیا. 28 مرداد 1365 بیژن فاضلی، فرزند جوان زنده یاد رضا فاضلی، هنرمند و مبارز سیاسی، در ویدیو کلیپی که داشتن در خیابان کنزینگتون درست پشت کنسولگری ایران
و فیلم‌های اعتراضی درست می‌کردن، از جمله سری واریتی آخوندی رو درست کرده بودن در اعتراض به حکومت اسلامی. در اثر بمبگذاری در ویدیو کلیپشون کشته شدن. متاسفانه هدف خود آقای رضا فاضلی بودن، اما پسر جوانشون اونجا بودن که متاسفانه کشته شدن. در همین بریتانیا فتوای سلمان رشدی رو خمینی 25 بهمن 67 امضا کرد و گفت هر کس هر جوری تونست باید سلمان رشدی رو به قتل برسونه. در ایالات متحده آمریکا هم این آدم کشی کردن. رافی خاچاتوریان، زنده یاد، هنرمند و مبارز، در یک گردهمایی بود در تیر 1367 بهش حمله کردن. متاسفانه رافی چشمش رو از دست داد. همینطور که جلوتر بیایم در همین بریتانیا میخوام بمونم، چون یه خبری داشتیم ما هفته قبل که دولت بریتانیا و وزارت کشور این کشور برای اولین بار جمهوری اسلامی ایران رو در یک لیستی درست کرد. ایران رو، جمهوری اسلامی ایران رو در صدر این لیست قرار داد و به همه عمال و کسانی که برای جمهوری اسلامی مستقیم یا غیر مستقیم کار میکنن هشدار داد که باید ثبت نام بکنن، فعالیت خودشون رو ثبت بکنن که اگر نکنن زندان خواهند رفت. این نکته رو هم باید یادآوری بکنم که رئیس MI5، رئیس اطلاعات داخلی بریتانیا، آقای کن مکلوم، در اکتبر 2024 مهر ماهی که گذشت گفتن که از سال 2022 20 توطئه جمهوری اسلامی در داخل خاک بریتانیا رو علیه ایرانی ها خنثی کردن و نکته اینجاست که اکثرا اینها از مزدوران نیروهای نیابتی اروپاییشون استفاده کردن که این آقای دزد آدمکش فرمانده سپاه پاسداران محسن رفیق دوست گفتش که مثلا در کشتن زنده یادان که اسمشون رو آوردم از نیروهای باسک، بچه‌های باسک. ببین یه چیزی که من در راستای حرفای تو میخوام بزنم، من اینو یه بخشیشو اون اجازه‌ای که دولت‌های اروپایی و حالا خارجی به جمهوری اسلامی میدن و چرا این حرفو میزنم، بعد از حمید نوری که براش دادگاه تشکیل دادن به حبس ابد محکوم شد، جمهوری اسلامی با یه گروگانگیری داخل ایران اومد و تونست مبادله بکنه و اونو از زندان و حبس ابد نجات بده. یعنی جمهوری اسلامی میدونه ترورهایی که میکنه، گروگانگیری هایی که میکنه براش تبعاتی نداره، کسی جلوش نمیایسته. برای همین خیلی راحت اومدن اعترافش هم کردن، حالا تا حالا که نتونستن جلوی ما رو بگیرن، از حال به بعدش میگه اگه نکنی سفارت، میگه رفتم گفتم اگه اینو آزاد نکنین یه سفارت میتره کنیم یا نمیدونم فلان کار میکنیم، براش تبعاتی نداره. البته این لومپن تروریست بی سواد معلوم نیست که چقدر، حالا چه بخشی از این حرفاش رو میشادن باید راستی آزمایی کنه. این حالا یه چیزی میگه دقیقاً که مشغولش هستیم، علی داره روش کار میکنه، تماس برقرار کرده با سفارت فرانسه در همین ارتباط. اما یه نکته دیگه میخوام از بیسوادیش بگم، این گروهی که گفت باسک هنوزم هستن، این گروه سال 2018 منحل شده، فعالیتاشو کنار گذاشته، از گروه‌های تجزیه طلب. البته جمهوری اسلامی خودش خیلی ارتباط خوبی با تجزیه طلبا داره و اینجا هم نشون میده که این تجزیه طلبان به مواقعش که بیاد چقدر همکاری میکنن. مهمترین نکته که در پایان میخوام بگم همینه که هدفش اینا الان از ابراز کردن چنین حرفایی در این موقعیت ایجاد ترس و وحشت، به خصوص در بین ایرانیانی که الان فعالیت میکنن بر علیه جمهوری اسلامی، که اونم به نظرم خیلی قابل توجهه. بهزاد بلور میدونی چی میگه همیشه این موقع؟ زر اومدی قرمه سبزی.